توی این آموزش ما قصد داریم نحوه ارتباط درایو G120C با یک PLC S7200 HMI رو بررسی بکنیم و ببینیم چجوری میتونیم از طریق این PLC درایومون رو کنترل کنیم، تغییر سرعت داشته باشیم. منظورم از کنترل تغییر سرعت، نمایش پارامترهای مربوط به درایو، نمایش پارامترهای درایو، مثلا سرعتش چقدره، جریان واقعیش چقدره، دیسی لینکش چقدره و پارامترهای از این دست و استارت و استاپ رو داشته باشیم. خب کانفیگ کلی یا پیکربندی کلی که انجام میشه به این صورته. من اینجا PLC که استفاده کردم CPU 1215C هست. بذارید با رنگ قرمز بنویسم که مشخص بشه. CPU 1215C هستش. یه دونه HMI که استفاده کردم KTP 700 بیسیک هست و درایو هم G120C 1.1 kW پروفینت بدون فیلتر UF یا همون مدل بدون فیلتر هستش. آدرس های IP که براشون ست کردم 192 168 010 هستش، 192 168 020 192 168 030 هستش. و در نهایت اگر بخوایم از لحاظ نرم افزار تیا این اجرا رو ببینیم یه همچین شکلی خواهیم داشت که این PLC نمایشگر و درایو G120 PN. خب ما اولین کاری که باید بکنیم میریم کارهای در واقع مربوط به تنظیمات درایو رو انجام میدیم. پس من میام سراغ درایو G120. اینجا میایم توی بعد از اینکه درایو رو اد کردیم که حالا تو ویدیوهای قبلی نحوه کار رو گفتیم که چجوری یه دونه درایو G120 اد بکنیم، میام تو قسمت کامیشنینگ ویزارد و شروع میکنم به تنظیمات برای حالتی که میخوام مود پروفینت رو اجرا بکنم. پس میام اول اپلیکیشن کلاس حالت SDC رو انتخاب میکنم یا همون استاندارد درایو کلاس رو انتخاب میکنم. توی قسمت بعد میام میگم من set point specification هم یا مشخصات set point بهیم به این شکل هست. من از PLC میخوام انجام بدم ولی پارامترهای رمپ رو خودم از تو درایو مشخص میکنم. یعنی دیتا اکسچنجی که ما بین PLC و درایو داریم به این شکل هستش. توی ویدیو بعد توی قسمت بعد ما میایم این پارامترها رو تنظیم میکنیم. select the default of the IO configuration. ما باید رو حالت فیلد باس باشیم، یعنی مود شماره 7 میشه field bus with data set changeover. و اینجا اگر خواستیم از دیجیتال اینپوت ها هم استفاده بکنیم به من میگه، حالا به غیر از این که ما میتونیم استارت استاپ رو از طریق خود PLC انجام بدیم، اگر خواستیم از دیجیتال اینپوت ها هم استفاده کنیم نقش دیجیتال اینپوت شماره 0 میشه جاگ بیت 0، نقش دیجیتال اینپوت 1 میشه جاگ بیت 1، دیجیتال اینپوت 2 فالتر اکنالج مونه که ما توی این ویدیو فعلا کاری با این قسمت نداریم. اگر هم خواستیم اکچوال اسپید رو به صورت آنالوگ آوت ببینیم، از آنالوگ آوت 0 قابل تنظیمه. تلگرام کانفیگوریشنی که باید انجام بدیم حتما روی استاندارد تلگرام شماره 1 یعنی مود شماره 1 رو براش انتخاب میکنیم. این میشه تنظیماتی که برای قسمت کامند ها از طریق شبکه باید انجام بدیم. توی قسمت بعدی تنظیمات خود درایو هستش. استاندارد IEC 50 هرتز هست، ولتاژ روی 400 ولت قرار داده شده. توی قسمت درایو آپشن من مقاومت ترمزی ندارم، بنابراین توی این قسمت نیازی به تیک زدن نیست. درایو هم مدلی هستش که در واقع مدل UF که فیلتر نداره، پس اونجا هم همون حالت صفر و پیش‌فرض خودش انتخاب میکنیم.
توی قسمت موتور کانفیگوریشن چند تا تنظیم مهم هست باید ما انجام بدیم. اولا اینکه خودمون این رو انتخاب میکنیم که موتور دیتا یا پارامترهای موتور رو خودم میخوام وارد کنم. نوع موتوری که انتخاب میکنیم از این قسمت موتور اینداکشن موتور یا موتور القایی هست. کانفیگی که موتور من توی حالت واقعی داره به صورت استار هستش. پارامترهای موتورم رو از روی پلاک استخراج میکنم. اگر اینجا داشته باشم تو این اسلاید کپی بیارمش اینجا به این شکل. این کنترل وی رو من اگر اینجا بزنم اینجا پارامترهای درایو من هستش که از روی پلاک موتور خوندم. جریان 1.4 سرعت 1370 توان 37 کیلووات. پس این مقادیر رو اینجا به این شکل وارد میکنم. 104 37 کیلووات 1370 ولتاژ نامی 450 است و سنسوری هم متصل نکردم به درایوم و نو سنسور رو پس انتخاب میکنم. تو قسمت بعد موتور هولدینگ بریک کانفیگوریشن ما نو موتور رو مود 0 رو انتخاب میکنیم. توی قسمت بعد ایمپورتنت پارامتر که نوشته شده میام ریفرنس اسپید رو مثلا رو 1300 میذاریم، ماکسیموم اسپید رو 1370 میذاریم، رمپ تایم آپ این منظور مشخصات این قسمت هست دیگه، اینجا و اینجا. این میشه رمپ آپ و این تیکه هم در واقع رمپ داون هست که به صورت پیش‌فرض اینجا 10 ثانیه و اینجا هم 10 ثانیه ست شده. اینا رو سعی می‌کنیم با همون مقادیر خودش بدیم. یه کارنت لیمیت هم میذارم که بیشتر از 1 آمپر جریان نکشه. حالا با توجه به نیاز میتونیم این مقادیر رو عوض بکنیم. نکته بعد نوع لود، نوع باری که داریم استفاده میکنیم کانستنت لود هستش و این قسمت مهم هست. موتور آیدنتیفیکیشن یا شناسایی موتوری که من میخوام انجام بدم میگم تو حالت استند استیل، یعنی مود شماره 2 رو انتخاب میکنم. تو حالت استند استیل پارامترهای موتور رو اندازه گیری میکنه و برای محاسبات بعدی تو پارامترهای مربوطه ذخیره میکنه. اینجا هم یک سامری یا خلاصه‌ای هست از تنظیماتی که من انجام دادم. اگر دقت بفرمایید اپلیکیشن کلاسش میشه SDC، set point specificationش میشه توی PLC ولی رمپ ها تو درایو هستن. مود ارتباطی فیلد باس مود شماره 7 هستش و دیگه حالا بقیه مقادیر موتور و پارامترها که اینجا مشخص شده. این میشه تنظیمات مربوط به درایو که من باید انجام بدم، یعنی اون کامیشنینگ مربوط به درایو که باید انجام بدم و باید دانلود کنم تو درایو. قسمت بعدی که قسمت مهمی هست، من این رو بیارم اینجا، از اینجا شروع بشه. من اگر بخوام از حالت شبکه استفاده بکنم و برنامه نویسیم رو تو PLC انجام بدم باید از یک کتابخونه استانداردی استفاده بکنم به اسم کتابخونه درایو لایبی یا درایو لایبرری که مخصوص در واقع سینامیکس های سری G و S و درایو سینامیکس زیمنس هستش. این کتابخونه که اینجا قرار داده شده این باید دانلود بشه. این اون کتابخونه است و این هم فایل PDF راهنمای مربوط به این کتابخونه است که ما لینک دانلود هر دوتا رو توی این قسمتی که توی زیرنویس ملاحظه فرمایید براتون قرار دادیم و که حالا تو بعضی زمانهایی که امکان دسترسی به پورتال زیمنس نیست، حالا به دلایلی میتونید از همین لینکی که تو قسمت پایین مشخص شده دانلود بکنید استفاده کنید. اما چجوری استفاده میکنیم از این؟ ما میایم بعد از اینکه اون OB1 همون رو باز کردیم تو قسمت پروگرام بلاک، میایم تو قسمت لایبرریز کتابخونه ها گزینه ایمپورت رو میزنیم. تو قسمت ایمپورت میایم اون کتابخونه ای رو که در واقع لینکش رو گفتیم دانلود میکنید، درایو LIB V62 7500، این رو میایم تو قسمت کامپرس لایبرریز اوپنش میکنیم.
بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم از ما میپرسه که کجا میخواید مسیر لایبرری رو ذخیره کنید. همون مسیری که مربوط به پروژه‌ای که ایجاد کردیم همون مسیر رو انتخاب کنیم اوکی هست و میتونیم فایلمون رو اونجا ذخیره کنیم. در نهایت به من میگه این اوپن لایبرری که میخوام در واقع اضافهش بکنیم، ما میایم این سوال رو که از ما میپرسه گزینه آپگرید رو میزنیم و اون کتابخونه شروع میشه به در واقع آپگرید شدن. یه همچین پنجره رو خواهید دید و در نهایت کتابخونه من اضافه میشه. خروجی کار به این شکل هست، یعنی بعد از اینکه اون کتابخونه اضافه شد، درایو LIB S7 1200 1500 اون چیزی که من نیاز دارم اینجاست توی قسمت مستر کاپیز، قسمت شماره 3 سینامیکس. من از توی این مثالی که میخوایم انجام بدیم خیلی ساده از سینا پارا یعنی از این کتابخونه و سینا اسپید از این کتابخونه استفاده میکنم. این سینا اسپید برای استارت و استاپ و تنظیم ست پوینت استفاده میکنیم ازش. از این سینا پارا برای خواندن پارامترهای درایو، یعنی اگر فرض کنیم این PLC من باشه، این درایو من باشه، توی سینا اسپید جهت دیتا ها به این سمت، توی سینا پارا جهت داده ها به این سمت خواهد. خب با این توضیحات من بحث کتابخونه رو میبندیم، میایم سراغ نرم افزار HMI. نرم افزار HMI که طراحی کردیم به این شکل هست. یک بخش در واقع کنترل من اینجا در نظر گرفتم براش که این همون با کتابخونه سینا اسپید انجام میشه. یه بخش هم اینجا در نظر گرفتیم، این اسمشو بذاریم بخش مانیتورینگ که با سینا پارا انجام خواهد شد و من میتونم اکچوال اسپید، آوتپوت ولتیج، اکچوال کارنت، دیسی لینک ولتیج رو اینجا ببینم وضعیتش. خب بریم ببینیم تو برنامه PLC چه کارهایی باید انجام بدیم. توی برنامه PLC خیلی ساده من یه دکمه گذاشتم HMI start که آدرسش هست MCF1، یه دونم استاپ گذاشتم. هر موقع این MCF1 که به صورت در واقع پوش باتن هست، پوش باتن هست کجاست؟ این M01 M0.1 این رو بزنم استارت انجام میشه و یه دونم M0.0 دارم، اینم M0.0. این کار استارت رو که من میزنم موتور M02 در واقع موتور آن تگش روشن میشه و این در حالت خود نگه دارنده موتور رو نگه میداره تا زمانی که من استاپ رو بزنم. اما بلوک خیلی خیلی مهمه دیگه که در واقع بحث صحبت ماست بلوک سینا اسپید هست. این بلوک رو ما از این قسمت یعنی این سینا اسپید رو بر میداریم میاریم به اوبیمون اضافه میکنیم. بعد از اینکه این کار کردیم باید این پارامترها رو براش تنظیم بکنیم. قسمت اول اینیبل اکسیس، یعنی ما برای فعال کردن موتور اینو باید با یه بیتی فعال کنیم با M02 همون دکمه آن. اکنالج ارور اگر خطایی داشت با M03 برطرف میکنیم. نکته خیلی مهم اسپید ست پوینت ما چقدره؟ اسپید ست پوینت ما رو من از MD2 میگیرم. MD2 کجاست؟ اینجا از MD2 یعنی سرعتم رو از اینجا میخوام بگیرم و رفرنس اسپید رو روی 1300 میذارم. کانفیگ اکسید رو خودش تنظیم میکنه. برای تنظیم HWI در واقع STW ما باید این عدد 280 یعنی حالا توی نرم افزار هم با هم میبینیم که من چجوری این کار رو انجام دادم. اجازه بدید اصلا من الان بیام اینجا رو ببینید. من بیام توی OB1 همون برنامه‌ای که نوشتیم اینجا رو من اگر انتخاب بکنم
اینجا آیتم های مختلفی هست برای انتخاب کردن. اونی که ما انتخاب میکنیم اینه درایو وان پروفینت اینترفیس استاندارد تلگرام 1. این رو انتخاب میکنیم. همین رو که اینجا انتخاب کردیم همین رو این پایین پیست میکنیم، یعنی این دوتا دقیقا کپی پیست هستن و ازشون استفاده میکنیم. پس میشه این قسمت. توی خروجی هم مثلا درایو اینیبل M04 فعال میشه، درایو لاک آوت اگر فعال شده، اکچوال اسپید تو MD6 دیده میشه اگر اروری باشه، M06 و درایو استاتوس تو MW12 قرار داده شده که اینا میتونن خیلی به ما توی بیابی درایو کمک بکنن. قسمت بعد سیناپارا هستش. سیناپارا اون پارامترهایی هستش که ما میخوایم مانیتور بکنیم. من بلوکش رو دوباره از این قسمت برمیدارم، یعنی اینجا این سیناپارا این قسمت رو برمیدارم میارم میذارم اینجا. حالا ما میخوایم مثلا این کارو بکنیم با یه فرکانس 2 هرتز تو بازه های زمانی که F 2 هرتز میشه T میشه 1/2 میشه نیم ثانیه. نیم ثانیه به نیم ثانیه پارامترها رو بخونیم. اولا که کاری که میخوایم انجام بدیم رید میخوایم بکنیم. پس من صفر میکنم. چند تا پارامتر میخوام بخونم؟ 4 تا پارامتر میخوام بخونم. پارامترهایی که من میخوام بخونم پارامترهایی که اینجا مشخص شدن. R2021 R2025 R2027 R2026. حالا میگیم اینا از کجا اومدن و دقیقاً هاردور آیدی همین هاردور آیدی هستش که تو اسلاید قبل راجع بهش صحبت کردیم. این هاردور آیدی STW هست، این هاردور آیدی ZSW هست. دقیقاً همین رو کپی پیست میکنیم و اینجا برای این قسمت قرار میدیم. حالا رادیو، بیزی و دان و ارور این پارامترها رو میتونیم تنظیم بکنیم، اما نکته خیلی مهمی که اینجا وجود داره اینه که این پارامترها، این 4 تا پارامتری که در واقع ما داریم راجع بهشون صحبت میکنیم، اینها از کجا باید خونده بشن. من اگر برم تو اسلاید بعدی، اگر بریم داخل سیناپارا دی یعنی دیتابیسی که مربوط به پارامترهای سینا است، بیایم تو قسمت SX پارامتر، اینجا خیلی مهم هست اینجا که یه اره استراکچر اره 16 تاییه. اینجا دونه بدونه، یعنی این قسمت رو اگر ملاحظه بفرمایید میشه یه قسمت، اینجا میشه مربوط به یه پارامتر. این قسمت دوم با یه رنگ دیگه بذارید من مشخص کنم، میشه پارامتر دوم. اینجا میشه پارامتر سوم. به همین ترتیب اینجا میشه پارامتر چهارم. تو اینجا شما کافیه فقط این عددی که نوشته SI پارانو، اینجا اون عدد یا اون پارامتر مد نظرتون رو که میخواید مانیتور کنید وارد کنید. اگر ملاحظه بفرمایید من این 21 رو از کجا آوردم؟ صفحه 204 دیتا شیت، این دیتا شیتی که اینجا هست، ببینید این دیتا شیت، این صفحه 204، این عکس مال این صفحه است. ما اومده گفته پارامتر شماره 21 اکچوال اسپید اسموث شده هستش. پس اینجا 21 از اینجا اومده. 25 کجاست؟ 25 این قسمت پارامتر دوم آوتپوت ولتیج. 26 کجاست؟ اینجا دیسی لینک ولتیج. 27 ابسولوت اکچوال کارنت و هر چیز دیگه ای رو که بخوایم میتونیم اینجا ما بنویسیم. حالا بعد از اینکه این کار رو ما انجام دادیم میایم دونه بدونه میتونیم اینا رو بخونیم. به عنوان مثال من میام سیناپارا دی بی SX پارامتر 1 ولیو، یعنی ولیو شماره 1 رو میخونم میریزم تو MD 106. تو MD 106 نقش موتور اکچوال اسپید رو ایفا میکنه. یا مثلا میام جریان مثلا پارامتر دوم هر چیزی که بود میخونم میریزم تو 102.
بعدی رو میخونم میریزم تو 110 مثلا دی سی لینک ولتیج، بعدی رو میخونم میریزم توی مثلا ام دی 14. پس به این روش میتونم تمام اون پارامترهایی که مد نظرم هست رو در واقع بخونم بریزم. این میشه خلاصه کاری که ما انجام دادیم و در نهایت برنامه‌ای که نوشته میشه همون برنامه‌ای که راجعش صحبت کردیم. برنامه خیلی ساده به این صورت است: قسمت استارت استاپ، قسمت سینا اسپید که اون تنظیم پارامترهایی داره، پس قسمت سینا پارا، و این قسمت من بیام توی سینا پارا دی بی رو ببینیم. این اون قسمتی هستش که خدمتتون گفتم. ببینید اینجا اون دیتا بلاک مربوط به سینا پارا است. میایم توی قسمت مربوط به SX پارامیترز اینجا رو باز میکنیم. SX پارامیتر شماره 1 عدد 21 قرار داده شده، SX پارامیتر 2 روی 25 و به همین ترتیب تا آخر. خب کافیه دیگه این برنامه ها رو ما دانلود بکنیم دونه دونه روی سخت افزار و نتیجه کار رو ببینیم. من اول میام از درایو G120 شروع میکنم طبق همون تنظیماتی که رفتیم، این رو دانلودش میکنم روی سخت افزارم. پس میام دانلود تو دیوایس رو میزنم، کانکشن میگیرم و لود. خب لود رو میزنم، منتظر میمونیم تا دانلود کامل بشه. خب برنامه روی درایو کارش تمام شد. همین کار رو برای PLC هم انجام میدم. من فقط برای اینکه باز وضعیت PLC اون رو ببینیم، من تو دیوایس کانفیگوریشن میرم. من یه دونه ماژول پروفیباس دارم، CPU 1215C، و اینجا یه دونه SM 1234 دارم. یک نکته هم هست برای تنظیمات، حتما ما اینجا دقت بکنیم. من اینو بیارم بالا. توی تنظیماتی که اینجا برای PLC هست، برای اینکه ارتباط با شبکه رو بریم، تو قسمت Protection Security Connection Mechanism Permit Access with Put Get Communication from Reboot Partner حتما با تیکش خورده باشه. این هم برای اینکه ما نخواهیم یعنی الزاما اون سکیوریتی ها رو رعایت بکنیم، تیک رو برداریم. یعنی فقط با این گزینه Permit Access من ارتباطم رو میتونم به راحتی با HMI بگیرم. این تنظیم مهمی است، حتما باید رعایت بکنیم که در غیر این صورت ما ارتباط صحیح رو نخواهیم گرفت. خب این برنامه رو من دانلود میکنم، هم دیوایس کانفیگوریشنش رو دانلود میکنم. اینجا کامپایل. خب بیایم روی قسمت دیوایس کانفیگوریشن و خود PLC. اینجا خب ما دانلود تو دیوایس، چون یه بار این دیوایس کانفیگوریشن رو من دانلود کردم توش، یه بار دیگه خب چون یه بار دانلود شده نیازی دیگه نیست. من سافتور رو میزنم، دانلود تو دیوایس، سافتور آل رو میزنم که دانلود بشه. تغییراتی نداشتیم، استاپ آل، لود رو میزنم. خب برنامه توی PLC هم دانلود شده. بریم سراغ HMI. HMI رو انتخاب میکنم من اینجا، دانلود تو دیوایس آل. خب اینم فرآیند لودش منتظر میمونیم تموم بشه. خب حالا بهتر اووررایت آل رو بزنم، مشکلی نیستش. خب الان من آنلاین میشم. اول از توی PLC اینجا گو آنلاین رو انتخاب میکنم. خب اینجا مشکل خاصی ندارم، همه چی اوکی هست. میریم سراغ در واقع اول میریم تو سخت افزاری موارد رو میبینیم، تست کردن رو، بعد دوباره برمیگردیم به صورت آنلاین هم نتایج رو میبینیم.
خب الان اینجا همونطور که ملاحظه فرمایید درایو من فالت داده، من این فالت رو اوکی میکنم. خب الان بیزی هست. اولا که این علامت خطا نشان دهنده اینه که چون پارامترها رو من دانلود کردم یه بار باید فرایند موتور آیدنتیفیکیشن انجام بشود. پس من میام اینجا یه سرعت مثلا 'بهش میدم، اینتر رو میزنم و استارت. اینجا همونطور که ملاحظه می‌فرمایید فرایند موتور آیدی داره انجام میشه. یک بار باید این کار حتما انجام میشه. منتظر می‌مونیم تا پارامترهای درایو تشخیص داده بشه. خب الان آماده است که سرعت رفرنس رو هم گرفته. الان آماده است که من استارتش بکنم. میام از این قسمت دکمه استارت رو میزنم، یک بار استاپ و استارت رو میزنم. موتور من با سرعت در واقع منهای 70 حرکت میکنه. حالا میام سرعت رو تغییر میدم، یه استاپ میزنم اینجا، مثلا عدد 440 رو وارد میکنم و استارت رو میزنم. میتونم سرعت رو اینجا، پارامترهای موتور رو هم ملاحظه فرمایید. حالا اینا رو هم یه بار ببینیم. الان مقدار، من بیام تو قسمت مانیتور اگر اوکی رو بزنم، الان ولتاژ 125 ممیز مثلا 6 هست که اینجا دقیقاً ولتاژ نشون داده شده. پارامتر بعدی دیسی لینک هست که مقدارش دقیقاً 538 مقدار اینجا نشون میده. این اون مقادیری است که از طریق سینا پارا در واقع داره اجرا میشه. به همین ترتیب مقدار جریان خروجی که ملاحظه میفرمایید اینجا همون عدد هست و حالا فرکانس رو که دیگه ما نیاوردیم بر نشون دادن. پس این پارامترها هم کاملا داره به درستی انجام میشه. نتورک هم که شکل گرفته به این شکل دیگه. این PLC من 192.168.0.10 هست، اینجا 192.168.0.20 و خود درایو 192.168.0.30 که از طریق یه سویچ این ارتباطات برقرار شده. این سه تا مربوط به سخت افزار من هست، این هم مربوط به کامپیوتر هستش که من فرآیند پروگرام کردن رو روش انجام میدم. نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که وقتی ما داریم این کار از طریق شبکه انجام میدیم دیگه نیاز به هیچ گونه ارتباط وایرینگ خاصی نداریم و تمام کنترل ها رو ما داریم از طریق برنامه‌ای که داخل PLC هست انجام میدیم و مانیتورینگی که کاربر من بخواد داشته باشه خیلی راحت از طریق HMI. یه کار دیگه هم که میخوایم انجام بدیم تو قسمت آخر اینه که بریم همین فرآیند رو به صورت آنلاین از توی نرم افزار تیا پورتال ببینیم و اعداد ارقام رو اونجا بررسی بکنیم. میایم توی بلوک OB1 تو PLC، من آنلاین میشم اینجا. خب الان اگر لطف کنید استاپ بکنید موتور رو. خب الان موتور من استاپ شده. توی سینا اسپید ملاحظه فرمایید Enable Axis False هست. حالا من موتور رو روشن میکنم. ترو شده. مقدار در واقع خطا یا فالتی ما نداریم. مقدار سرعت من در واقع 439.97 یا همون 440 از اکچوال اسپید رو اینجا ملاحظه میفرمایید. توی خوندن پارامترها هم اینجا اگر ملاحظه بفرمایید مقدار اکچوال اسپید اومده تو MD 106 نشسته 439، مقدار در واقع آوتپوت ولتیج تو MD 102 نشسته. یعنی این سمت چپ اون پارامترهایی هستن که دارن نیم ثانیه به نیم ثانیه رفرش میشن، خونده میشن و اینجا مانیتور میشه. MD 102 داره اینو نشون میده، MD 110 باس ولتیج رو نشون میده و MD 14 مقدار جریان رو. حالا اگر لطف کنید این سرعت رو عوض بکنید، مثلا روی عدد دیگه بذارید.
خب الان سرعت من رسیده به 500 و به تبع اون بقیه پارامترها هم عوض شد. امیدوارم این آموزش مورد استفادهتون قرار گرفته باشه.